روند ترکانیدن تاجیکان در امارت بخارا به مراتب کمتر از تاشکند و فرغانه بود. در قلمرو بخارا ترکمنها، قزاقها، ازبکها و غیرها نیز بود و باش داشتند، لیکن اکثریت کل را تاجیکان تشکیل میکردند. در کشور بخارا در سده 19 و دو سده آغازین سده 20 گرچند سیاست عروقداری یعنی مبارزه منقید با تاجیک تا رفت قوت می‌یافت، به هر حال کشورداری اساساً از طرف تاجیکان صورت می‌گرفت. حیات معنوی و اجرای شریعت به کلی به دست تاجیکان بود. مطبوعات و نشریات تاجیکی بودند. معارف پروران تاجیک سال 1912 برابر نخستین روزنامه تاجیک بخارای شریف برای ناحیه‌های ازبک نشین امارت روزنامه به نام توران تأسیس دادند. کمی در کن با ازبکی کتابت یا چاپ می‌شد. مکتب و معارف فقط تاجیکی بود. در شهر بخارا تاتارها مکتب تاتاری گشاده بودند، اما مکتب ازبکی وجود نداشت. فقط یک نفر پس از برگشتن از ترکیه گویا به ازبکی مکتب اصول جدید گشاده بود. مکتب نو که جدیدان در بخارا و بعضی ولایت‌های آن باز کرده بودند همه به زبان تاجیکی بود. حتی در مدرسه ها کتاب درسی به عربی باشد هم درس به فارسی تاجیکی جریان می‌گرفت. چه در حیات معنوی چه در کارگزاری اداری و غیره در سر تا سر امارت بخارا فارسی دری تاجیکی حکمران بود. این است که در امارت بخارا چیزی نزدیک به محو معنوی تاجیکان به نظر نمی رسید. با سیاست عروقداری یا که نوابسته به آن در بعضی ناحیه ها از جمله در کوهستان بخارا که اساساً بعد انقلاب بخارای شرقی نام گرفت خودسری بعضی سرداران قبیله های ترک افزایش داشته باشد هم خف جدی به سر هویت ملی تاجیکان نآمده بود. تاجیکان در امارت بخارا در همه ساحه‌های حیاتی، اجتماعی و فرهنگی و اقتصادی و غیره نفوذی تمام داشتند. تاجیکیت از اعتبار کلی برخوردار بود، هرچند در سر حاکمیت سیاسی نفری از غیر تاجیک از منقیتیان نشسته بود. سیاستگزاران عروقداری عمل میکرد. با وجود این باید بگوییم که ماهیتاً امارت بخارا دولت تاجیکان بود. خاک پاک بخارای شریف همه کشور، همه زندگی اجتماعی و فرهنگی، همه حیات شخصی و خصوصی رنگ تاجیکی خود را نگاه می داشت.